تالیش اینترنشنال تیوی از تماشاکان سلام. ده ایران اسلام رسپوبلیکا یان اسرائیل را در جنگی بینوبه وضعیتی آذربایجان رسپوبلیکا پرزیدنت یان جو سیاسی لیدرون ادعا کردن که اوانن بزنن ایران ناباده بماندن یان با ایران زید نظامی هجومون یان عملیات تشکیل بکن. İlham Aliyev با تشکی ده ایرانی با تأسیس اگم اوان یعنی ایران چما ülkede به اسرائیلی نظامی یعنی سیاسی مرکزون هجوم بکن امنن به اچوان طرف یعنی ایران اوتش خانده دمون یعنی اوانی ده اچوان هم مکویکون همرود بسوتمون آن بارده الشان حسنوف روسیت ده تولشون گلای مرکزون لیدر یعنی تولش و آذربایجانی وضعیتی تحلیل کرد دمه گپ شده. سلام هر وقتیان بخیر. شما نظام بارده چیچه الشان معلی؟ سلام دادم به شما تماشاکان به شما شتنی سلام دادم. چیچ بوده بازنم ایلهام علیه اویو راست بود. ایلهام علیه اشتم بسانی با ایلهام علیه بشون متاسفانه بابد ایلهام علیه وام بود. ایلهام علیه بی اداره کرده کشوری صلاحیتون چی ایلهام علیه بی داستانین. اما ایمی نافکومون ویندی حالا چیمی تا سر 12 سربانا روسیا خارجی کوی وزیر سرگey لاورووی بعد حالا جوز خانش بوده بته آذربایجان رسپوبلیکا اشتا سوورنیتی حقونش همه با ترانس ملی کامپانیون داونا بعد حالا جوز صحبتون نبین ان صحبتش بوده لاورووی هرچند که سیاست دا یعنی با وظیفه نینا خونخو جوگو چیون اشکو بودنی ای با دا اشکو شنوته آخرنا زمانون دان وی بالی کی همه کسان دکی آذربایجان نبونشتن بسنین آذربایجان چیم چکو چابون پشت دا سیونیستون موندن آذربایجانیشتن دا چابون دا چمازنه چوغلا بازشونسه بون ozod karda rayonunda avun ayo ushkovot dabin ama ayo aerodrom dittemon aeroport dittemon ayo hiç insan jidani ça aeroportun arada masafan 500 kilometre anında aeroport bu çi lazım Füzuliye da vot tabi dittabim mesela ay ba Kalbajar da vot tabi dittabim ay hiç bir ihtiyacın ni ki ditti avun kom maksadi ditti balli bir yani abi ba İlham Aliyev'in bu tecrübe بود اوان وقت هرچند که دچه وقتی که جاچی بین باشه ایران بچه وقتی دیاکنی او هرچند که چای اگم بو ایران اسلام رسپوبلیکا چای تهدیدیم بون و ایرانی امنیتی ایران بازون باشه ببخشن ایرشان میالیم اگم جغو بو یعنی آذربایجان اجازه بده که اسرائیل اچای اراضی که به ایران زید نظامی عملیات تشکیل بکن ایران جواب چیچ ببه ایران البته اشتا مردمی امنیتی فکر کرده اشتا کشوری فکر کرده ایرانی پلانون اچنون اوان استراتژین اوان بو ایله بو ماشتانه صبحانی اوان یعنی 10 سور 15 سور 20 سور بنا اچنون یعنی پلانون حسابان اوی بچه گرا ایران ایرانی همچی کشوره چویو اسرائیل ما اشتا نظامیون کار دایه بوشتا باز اونو دا البته دا که ایران بیمی جواب دوانیه حکمن جواب دوانیه اسرائیلان چش کرده اسرائیلی با ایرانی جواب او اشتن بسا نیه اسرائیل هیچ وقت اشتن بسا دشتا اشتن زو او با ایرانی جواب دادنی با ایرانی حمله نکنی او آمریکا دلش بون کداندو حالا که آمریکا تام جدا این دستی با آمریکا با اونان احتبونی اونان هر وقت یعنی با هجو با اون با اسرائیلی دستک بان اسرائیل اونها با ایاز و نفسا 48 مینه سوری گفتم اون که ایاز و نفسا 33 مینه سوری هیتلر به حکومت اومده آلمانیادا با جودونش چانا دیونگاتی مقصد نبود که اوونی گدا یعنی بکو بوتوجنو با فلسطینی طرف ای فلسطین ندا ای بوشتا اوونگل کشور اونجا کشور اونی مقصد نبود که اویو
Osmanlı İmperiya bulup ya da bağda İngiliz'in oyu ha noktaçoli bana da gılı Arap kabile rahbar şunu ay babun şun keşvar onu gada tike tike gada keşvarın abuni bu da پوا بکا اداره بکا یعنی پوا بکا اداره بکا تیکه تیکه شون کردی اون اداره کردیان بده راحت ببو اوه اسرائیلیان اونه دا که اسرائیلی زوان زوان بابون تهدید بکا من امروز نویندم که اسرائیلی چانان دا ملکی انسانونش عقلونش زنان خیلقونش غزا دا با قتل روسنه یک ده عرب کشوریش دا صدوش بینی کرده یک ده گلا عرب کشوریش دا صدوش بینی کرده بینی چانان دا چون ayda teşkilatınız, İslam teşkilatınız. Hatta İmam guftam ki Arab ne ki ba cangada ayo çevre NATO bu İsraili şeda be 6% çevre NATO Kazakistan ijan Azerbaycan'ı kuşide ve onun deyinle Müslüman işte Müslüman keşvarının. Yani o en çok beşteki NATO'nun çavun dastanın Kazakistan da bu ya Azerbaycan da bu. Afganistan'da NATO İngiliz'in transmilli kampanya British Petroleum bunun açı dastadan. Ne Azerbaycan ne Kazakistan bimi inkar kardı azını. Bu tezini ki amaçta NATO dodanımı. Ama cevap beşteki çavun suvereniteti salahiyet transmilli kampanyanın dastadı. Egilen parsam hesteshmaku. Emiyan bu hotan ki çoluşun reaksiya çiçbebe. Esasında zamanında şumaştan vindayım ki de informasyon siyaseti yani de haber siyaseti de fake malumatun cemaati yani dagijniden harradani harradan jawa. Ama umruş vindamon Rusya'da jidamon Ukrayna'da jang şeda muharibe şeda ve Azerbaycan'ı agam haber mambun diyakamon Ukrayna ama hatta çabun xabunu da çok beşteki Moskva'nşan gata ana fake malumatun büyük xabardan on xabun onun ba toluşyan tasir kardan. Bu tabii ki saf faiz toluş hamma ba ironi destek bebe. Çünkü Azerbaycan'ı bu 30 soru bu 40 soru informasyon malumatun cemaatişun dagijnas. İştenan garaz bilmeyen çananda dindoroş Azerbaycan'da با قتل کرده با زندانون شدوا اون هم شیعه دیندارون یعنی با ایرانی طرف با دیندارون ایگل وابیش کتنی که abi بچه رو بوزنه که تلوشون میان حسیه یعنی نیترال پوزیسیده bulundu ama onu kardamın ki vey toluşun reaksiya yani bimi çok abone çünkü regionada muharibe yani bu hiç kayıt sarf kardan. Hatta bu tamam ki bu İlham Aliyev işten jang sarf kanı. İntesi icam buttum ki İlham Aliyev idare karda keşveri salahiyetun açıştan dasadan Kanada ve çok bu butun av hamna amriyan bavura barusne çünkü bu İlham Aliyev Azerbaycan'da hiç karda bu regionada گفتم اون که قراباغش etnik temizatiş vardı yani çanada adamın şey toşunu bekardışı beynalxalq alamada bimi reaksiya doğanı be. Reaksiya doğanı be çünkü ijan imi Newkarda Siyonist rejim ve vakti ve beynalxalq normun ve beynalxalq qanunş tükarda آخرنا مثالی می‌بارده بازم که چه ایبمونا تشکیلاتی جنرال اسامبله دا چه اسرائیلی نماینده آیا اشکو تریبونا دا هجو چه ایبمونا تشکیلاتی نظامنامش درنه شدوشه پیش بیان چه می ماندی و نا ایبمونا بین‌الملل تشکیلاتی رهبر گوترشش پرسونا نون گراتاش elan کرده دنیا تاریخ دولت تو سا جور شیبانه بچی یعنی anlamda beynalxalq qanun yani şuma zid beşe İsrail umuni karda. Ve teşekkür kardم الشان حسنوف روسیت da dama همراه به. دعوت کردم برنامه دومه da dama همراه بماندن. تالش اینترنشنال تیوی حرمتنا تماشا اکن تشکر کردم که تو با اسد دمه همراه ماندن
چما برنامه سیاستی تحلیل باق شده دقیقه قنقون است. سفتاده مجید نعمتی ایرانا تولشون نومده تشکیلاتی صدر تهران دادمه گپ شده. درود جناب نعمتی. جاقی زندیون ده الجزیره این جو خبر منبع متاسس ایران اشتا آتومی انرژیا حصه گلای این توپون این تست باشه. شما نظر ام بارده چیه؟ درود و از ادب دارم شما خدمت به حضور همه طالع زبانان عزیزی که در سراسر دنیا جمال لوام هستند و هم برنامه را تماشا کردن. قبل از هر چیز تشکر بکردم از دستاندارکاران تلویزیون بین‌المللی تالش که اشته زحمتون هم فضاشون فراهم کرده که ما بنیشم با هم گفت بجنم و واتمس بکرم و من بسیار از اون بابت خوشحالیم و هم به خودم تبریک با مانیتا تالش زبان و هم به تمام تالشان. قبل از اینکه شما سوالی جواب بدم جا داره که میتا نکته اشاره بکردم که در مورد شروع فعالیت انجمن مردم نهاد و اطلاع رسانی و ترویج فرهنگ تالشانه که اشتم مجوزی از سازمان معاونت اجتماعی وزارت کشور عکس کرده شد و انشالله اشتکاری که شروع کرده. آرزوی موفقیت دارم برای انجمن در اهدافی که داره. حالا انشالله فرصتی بود اما در خدمت شما بمونم در مورد انجمن هم بیشتر صحبت بکنم. در مقابل در مورد سوال شما که آیا انتبه جواب بدم که تقابل بین ایران و اسرائیل تازگی نداره. خیلی وقته که شروع به خاطر حوادثی که در یک سال اخیر اتفاق دلکه و پررنگتر و بوتن که به دلیلی که اما الان شاهدیم نه تقابل بین کشور از حالت سبز و زرد خارج و تقابل به مرحله بحرانی آرسته و دلیلش هم همگله زونم و لازم به توضیح نیه. ایران کشور اسرائیلی به عنوان تا کشور جعلی شناسه که پس از پایان جنگ جهانی دوم با اعلامیه آقای بالفور کشور عثمانی که تقسیم کردین امینه و اسرائیلیشون برده بر سر مسلمانان منطقهشون آوار کرده و خب هم نشون ده که کشور اسرائیل کشور بی‌هویتیه در منطقه. ریشش حالا اگر قبول بکنم کمتر از 70 ساله و از یک طرف هم اسرائیل کشور زیادی خواهی است که هر جا چه دست برا به خاطر اینکه به اهدافش برسه بر علیه ایران که از کشورهای مسلمان منطقه و خصوص در منطقه که همسایه جسینه حمایت کرده ضربه خب بجانه. چون دانشمندون خب میدم نه ترور کرده شاید از طریق پایگاه هایی که در کشورهای همسایه به خصوص آذربایجان ترتیب داشته بر علیه ایران توطئه کرده. اما در مورد آزمایش موشک‌های هسته‌ای که توسط ایران الان که موضوع سوال هستم به نظر من تا اعلام رسمی کشور محبوب دولت تایید مکرده نبا اظهار نظر کردن. هر چی اگر من بگویم بر اساس حدس و گمانه و شاید تحت تاثیر اخباری بود که مثلا یا در فضای مجازی یا از طریق تلویزیون هایی که به هر حال مثلا مطرح کردن یا بحث هایی که از طریق کارشناسون مطرح. خب دولت ایران بارها اعلام کرده که آقا من اصلا به دنبال سلاح اتمی نیمم. سلاح اتمی سلاح کشتار جمعیه که مسئولین و دولت و هم دنبال چه نیم نه نخواهم در جنگ استفاده بکنم. از طرف دیگر اسرائیل و کشورهای حامی اسرائیل هم که آقا یک هفته دیگر ایران شد بمب اتمی ساته شد و موشکی سر پنهان شد و ما بمباران کرده شد. بیشتر بحث روانیه و بحث تبلیغاتی است که انجام بود به خاطر اینکه به هر حال باشن از اون آب گلالود این مایی گته. به نظر چمن که تا شهروند عادی حسابام الان اکثر کشورهای پیشرفته دنیا مصلحت دارن و بمبون دارن. حتی کشور مثل پاکستان مثل کره شمالی هم مجهزینه به سلاح هسته‌ای ولی هیچ کشوری حتی در جنگ هایی که در چند سال اخیر هم شاهدیم نه درگیری نه از سلاح هسته‌ای استفاده نکردن.
آمریکا از یک زمانی اومد بخواد در پایان روزهای پایانی جنگ جهانی دوم به بهانه تسلیم ژاپن اومد از سلاح هسته‌ای استفاده کردشه. خب کشتار رو داره، اتفاق دلکه، خرابی اتفاق دلکه، هنوزم اثرات از جنگ ما شاهدیم نه که و بمباران هنوزم در همه نسل عوضابه هم بینم که در ژاپن هم شاهدیم نه. و چیزی که برای آمریکا به یادگار مانده تنفری است که ذهن‌های آگاه دنیا، کسانی که از جنگ متنفرینه نسبت به بمب اتم دارن. هر کشوری، خب الان روسیه بمب اتمی داره، چرا در اوکراین استفاده نکرد؟ یا جنگ‌های دیگر هم شاهدیم نه که کشورهایی که صاحب بمب اتمی نه شون بمب اتمی استفاده، ولی اینقدر کار قبیه که اصلا استفاده نکردن. ایران هم اگر بداره در جنگ هرگز استفاده نکرد. من به نظر من ایران به هیچ وجه دنبال سلاح اتمی نیست، اصلا سودی نداره ایران، و اگر هم بداره مطمئنا استفاده نکره. و اگر البته حق ایران و هر کشوریه که بخواه از پیشرفته ترین سلاحون استفاده بکره برای اینکه بخواه از کشور دفاع بکره. و الان شما بهتر زنن که دنیای تکنولوژی هوش مصنوعیه. الان در جنگ‌های اتفاق دلکه هم ببینم که با استفاده از هوش مصنوعی و تکنولوژی نوین خب خیلی باعث پیروزی کشورم بود. من چه نظره که ام اتفاق اصلا نداره که ایران اصلا شاید سلاح هسته‌ای حتی امتحان هم مکره، چون نیازی نداره و من قبول ندارم که ایران دنبال سلاح هسته‌ای. و سربن و تشکر کردم. اصلا شما باباتن که شما نظر در ایران یا اسرائیلی وضعیت چیچ ببه؟ جنگ ایدومش ببه یا نه؟ خب اولا که شما خدمت عرض بکنم، من آرزو کردم که هر چه زودتر جنگ در خاورمیانه، جنگ در اوکراین و در هر گوشه ای از دنیا اگر خب جنگ وجود داره، هم جنگ این تموم و دنیا روی آسایش و آرامشی ببینن. و واقعا جنگ چیز خوبی نیه، جز آوارگی، جز کشتار، هیچ ارمغانی برای مردم نداره. کشور ایران از دیرباز و زمانهای بسیار کهن، حتی همه در شاهنامه هم که خونم، جنگ هایی که ایران در داستانهای اساطیری حکیم ابوالقاسم فردوسی هم رو نقل کرده که هم البته واقعیه و البته برگرفته از تاریخ اساطیری ایرانه، اگر بخونم بینم که ایران در هیچ جنگی مهاجم منیه، حمله کردن نیشه و همیشه از کشور دفاع کردش. خب خیلی اوقات ما بینم که به دلیل اینکه موقعیت رو فراهم به بوشو حمله بکره و کشور گشایی بکره، دنبال چشنیه من در دفاع کرده شه و خیلی وقتا اینش سرزمینی هم که از دست داشت. الان هر جنگی در هر کشور اتفاق دلگه، هر جای اتفاق دلگه، حتی که شما خدمت عرض کردم نه، حاصل جز ویرانی و نابودی نداره. چیزی که در غزه بینم، در لبنان بینم، در اوکراین بینم، در خود اسرائیل بینم، در روسیه بینم، به هر جایی که جنگ. من چما دینم، حتی چما اعتقاداتم آنها که جنگ چیز خوبی نیه و چیز نکوییدی نیه، مگر اینکه برای دفاع از ما سرزمین بود. خب دلایل وقوع تو جنگ در زمان قدیم ما که با اینکه بخوایم کشورگشایی بکرم، سرزمینی فتح بکرم و اینکه بایم در کشوری مستعمره بکرم و منابعش دسترسی پیدا بکرم. من به عنوان این فرد عادی فکر کردم خب ایران و اسرائیل با هم فاصله ای که با هم دارن هیچ وقت یعنی سرزمین اشغال نشان کرده. خب هم گزینه پس منتفیه. اگر خدایی نکرده جنگ اتفاق دلکه، هیچ سرزمینی که را اشغال نبود، ولی چیزی که بجامون و خرابی و نابودی در جنگ احتمالیه. و اگر هم بخوایم مقایسه بکنم خب کی پیروز بود، شاید تو مقایسه بکنم بین کشور بزرگ ایران و کشور اسرائیل که اسرائیل به اندازه چما استان بوشهر تقریبا و
هر چقدر بخواه اسلحه داره، هر چقدر بخواه قوی بود، هر چقدر بخواه پشتیبانی بود، خب به دلیل وسعتش و به دلیل اینکه همه چیز در تمرکز داره، چه آسیب پذیری بیشتر از ایرانه. شما حساب برسن که اسرائیل، ما مثلا یه جای خوندم که 3 تا نیروگاه داره. خب هر حال نه موشک بوش و قادر 2 تا ولکم نیروگاه از بین ببره. خب اسرائیل فلجه. و 70 ساله که اسرائیل در حال جنگ، در منطقه جنگ دیگه، در شهر همسایه جنگ دیگه. حاصل کار برای اسرائیل چه؟ آیا پیروز به 1 ساله که اسرائیل من از 7 اکتبر تا الان که بمباران کرده غزه، در الان هم که به لبنان رسه، کشتار بود، چه حامیان حمایت کردن، ولی واقعا هدف از این که میخوام جنگی ادامه بدم که بوم برایش در شهروندای اسرائیلی آرامش و آسایش بیارم، یعنی همه بکشم یا همه نابود کردم یا همه گوشمالی بگیرم و بعد کسی جرأت مگره و آسایش و آرامش بده. الان چون سوال من که آیا اسرائیل بشته منافع که آسایش و آرامش برای کشورها دست پیدا کرده شه؟ مسلما نه. هیچ کشوری از جنگ به آسایش نرسه، حتی اگر قوی ترین کشور. آمریکا به ویتنام حمله کرده، حاصل آخر این همه سربازای در و داغان آمریکایی و آن همه کشتاری که به ویتنام تا کشور آسیایی ضعیف در برای آمریکا نشه. حامیان اسرائیل و اسرائیل هم دوست ندارن هم جنگ ادامه پیدا بکنه، چرا که هم از لحاظ اقتصادی اما مشکل ایجاد بود، حتی که عمل مشکل ایجاد بود. و همین که مردم اسرائیل هم مخالف جنگ، هم شاهدیم نه که تظاهرات کردن برای اینکه بخوان حاضر امنیت هم دنبال امنیتی. و ما فکر نکردم هیچ کشوری از طریق جنگ و کشورگشایی بشوشته کشوری رو امنیت و آسایش ایجاد کرده. جنگ مگر اینکه باز اسرائیل با مثل سابق از طریق پایگاهایی که در منطقه داره با دوباره و مهمترینش هم چند منطقه داره در آذربایجان، و ضرباتی بخواه با ایران وارد بکنه که ما باید هوشیار باشیم. انتظار مردم دنیا واقعا الان از سازمان ملل، سازمان‌های بین‌المللی، کشورهایی که برای صلح تلاش کردن که تلاش بیشتری برای ایجاد صلح در منطقه بکنن، به خاطر اینکه حتی که شما خدمت عرض کردم پایان هر جنگی جز کشتار و جز نابودی و خرابی نیه، پیروزی هم ندارم. الان برنده این تنش بین ایران و اسرائیل، بین هر کشور، اما که مدیران و مسئولین هر کشور عقلانیت به خرج بدن و بخوان مدیریت بکردن و جنگی از کشور دور بکردن، هم صلح به نفع ایران، هم به نفع اسرائیل، هم به نفع منطقه، هم به نفع خاورمیانه. البته اگر اسرائیل بخواد کاری ادامه بده، ایران شاید اکثر اول به خرج بده، حتی که باطمه ایران کشور مهاجمی نیست، هرگز شاید ابتدا حمله نکنه. اما اگر بخواد اسرائیل حمله بکنه، شاید منتظر باید ببینم که ایران هم بخواد پاسخ بده و در نتیجه جنگ ادامه پیدا بکنه. که ما خودم به شخصه چون در زمان جنگ ایران و عراق خب 8 سال جنگ و چه آثاری بینم، ما خودم 21 ما مثلا در منطقه جنگی من جنگی از نزدیک ویدم و اون کسی که اسلحه بگیرم در مرز جنگ کردم. شما رو بگم که آدم خب شاید عزیزی از دست در طرف اون از دست نگرانش در خانواده. الان هم که جنگ زمینی معنا نداره، یعنی تا نیه که سربازه اندینه به جنگ تکنولوژی و جنگ ماوره. به نظر من اگر عقلانیت کشور این به خرج بدن و اصلا دنبال جنگ مشون به نفع هر دو کشوره، ولی با هم توضیح که اگر اسرائیل بخواه جنگی شروع بکنه دیگه فکر نکردم که بشو خودش امی پایان بده. من خدمتش می‌کنم. به تشکر کردم. به سلام. پروگرامی ادامه ده پروفسور هوشنگ امیرحمدی آمریکا نیوجرسی ده دمه همراه بده. درود بر شما جناب پروفسور هوشنگ امیرحمدی. الجزیره یعنی جو خبر کانانون و تشونه که ایران برجونه ده آتومی سلاح اینتوون کردشه. شما نظر آن بارده چیچه؟ اولا سلام عرض کردم خدمت شما، خدمت تمام تالشان عزیزی که من در سراسر دنیا
عرض شود که به مهمان گرامیتون که اینجا حضور دارن، عرض شود حضورتون که خب متاسفانه داستان ایران و اسرائیل یه داستان 45 ساله حداقل الان یه داستان بسیار غم انگیزیه. در این مدت 45 سال جمهوری اسلامی سعی کرده شه که حداقل در زبان باعث گرفتاری برای اسرائیل ببود، در عملم هم نیابتیش ایجاد کرده شه حزب الله و حماس و غیره. ولی خب داستان خود اسرائیل داستان غم انگیزتریه و داستان بیش از 45 سال عمر داره، 80 سال عمر داره. از جنگ جهانی دوم شروع به کلی جنگ و دعوا برحال. ولی خب این 45 سال بعد جمهوری اسلامی متاسفانه با اسرائیل دشمنیش در یه حد بالایش داشته، هم در عمل و هم در حرف. خب اسرائیل هم بیکار نشتنیه. اسرائیل هم در هر فرصتی سعی کرده شه به ایران صدمه بزنه. صدمهش هم در موارد خیلی زیادی دانشمندان هسته‌ایش ترور کرده. عرض کنم که سایت های نمیدونم موشکی و هسته‌ای ایرانیش منفجر کرده. این اواخر هم که هرچی بیشتر نیروهای نظامی ایران سرداران سپاش کشته. عرض کنم که بعدش هم خب بزرگان این حزب الله و حماسش کشته. از اعتقاد دارم به احتمال زیاد آقای رئیسی رئیس جمهوری اسلامی که قواتشون از طریق سقوط هلیکوپتر مرده، هم به احتمال خیلی زیاد کار اسرائیل و بعد از اونم خب هم از اونم که دیگه هنیه و نمیدونم نصرالله و همه. خب جمهوری اسلامی در تمام این مدت سعی کرده شه از طریق نیابتیون جواب بده، نتیجهش نگته و اسرائیل هرچی بیشتر کشته شه و هرچی بیشتر خرابکاری کرده شه تا اینکه بالاخره کاسه صبر جمهوری اسلامی سر اومد و اولین حرکت موشک بارانش تنشنیش علیه اسرائیل انجام دوشه که خب متواقب چه اسرائیل بازم شروع کرده شه با آدم کشی و نمیدونم نصرالله و اول و بعد هنیه و بعد نصرالله و بقیه. این وسط جمهوری اسلامی تقریبا 2 ماه صبرش کرده از زمان هنیه تا نصرالله. علتش هم که صبر کرده اما که امریکا جمهوری اسلامی سرش کلاه نوه. یه در ایران مثل آقای ظریف و اینا در تماسایی با امریکا به اصطلاح امریکا همون نوا که شما صبر بکره جواب مدوه تا از یک در واقع چه باید که یه آتش بس بین حماس و اسرائیل درست کردم. یه دروغ به هدفش هم وقت خریدن به 2 ماه فعال نبه تا اینکه نصرالله و اینا هم کشته بینن. بالاخره کار به جای آرسته که در داخل ایران طرفداران خیلی مذهبی خود حکومت هم بسیار ناراحت بیند دست حکومت و تقاضا کرده شده هرچه بیشتر که ایران جواب بده. که خب متعاقب چشن ایران 200 کلم موشک دیگهش روانه ها کرده که امدفعه موشکن هم قوی تر بینه و هم هدف بهتری دارین و بخشی هم از این موشکن واقعا از سیستم دفاعی اسرائیل رد بینه و خرابکاریشون ایجاد کرده، کشتارشون ایجاد کرده. خب امریکا بازم وارد عمل به امدفعه از طرف اسرائیل که فعلا تو دست نگهدار جواب مده برای اینکه همه خوام به اصطلاح جریانی به یک جای دیگری با تنش کمتر ببرم. اسرائیلی هم از فرصتشون استفاده کرده
و بلافاصله یه لیست بلند بالایی از اسلحه و پول امریکاشون آدوها طبق معمول. باشه اگه تو نمیخوای ما ایران رو بزنیم جواب بدیم، اینقدر پول باید بدی، اینقدر باید اسلحه بدی. یه لیست بلند بالا توشونا دولت بایدنی بخش عظیمی از این پولشون یه ویگته، هم اسلحهشون هم ویگته. ولی متاسفانه باز بخوام بگم که باز هم یه کلکه، اسرائیل هم پولش ویگته، هم اسلحهش ویگته و هم به ایران حمله کرد در آینده نزدیک. و اما چرا اسرائیل به اصطلاح ذره طولش دوه؟ یکیش به دلیل پول و اسلحه و دومم از فکر کردم که اسرائیل چون یه نقشه داره که این دفعه با صلابت و قدرت بیشتری ایرانی بجنه، بنابراین برای برنامه ریزی خواه و یه ذره وقت خواه که چه امکاناتی فراهم بکره. به این هرچی اسرائیل تأخیر بکرده در پاسخ، از امیر احمدی حقا به هر اندازه نگران بود، برای اینکه اعتقاد دارم هم تأخیر به معنای برنامه ریزی وسیع‌تر و بزرگتریه علیه ایران. ولی حالا کم یا زیاد اعتقاد دارم اسرائیل این کاری کرده. و اما اینکه دوباره ایران جواب بده بستگی به این داره که اسرائیل در چه سطحی ایرانی بجنه. اگر بخواد سیستم های به اصطلاح هسته‌ای و یا عرض کنم که انرژی ایرانی بجنه، نفت و گاز و امون، خب برای جمهوری اسلامی خیلی گرون تمونا بود و به احتمال زیاد جمهوری اسلامی پاسخ ده. و تشکر کردم جناب پروفسور هوشنگ امیر احمدی. شما نظر در ایران یعنی اسرائیل وضعیت چیچ ببه؟ جام ایدومش ببه یا نه؟ به نظر چمشن اگر دعوا در یه سطحی بود که نیاز به سیستم های هوایی، به پایگاه های هوایی نظامی اسرائیل بداره، حتما آذربایجان در اختیارش نه. بنابراین خیلی وضعیت خطرناکه به همین دلیله. ولی خب در واقع بازی این توپ تو زمین الان نتانیاهو و اسرائیل. اگر این توپ رو پاس بده به طرف ایران خیلی شوت قوی ببو، اون وقت بس خیلی خراب بود و من به طرف یه جنگ و دعوای وسیعشم در منطقه. و تشکر کردم و سرمن جناب مجید نعمتی. ایل پارس منسه شمکو ایلهام علیه وتش کی ده ایرانی وت اساس اگم اوان یعنی ایران چما اولکده و اسرائیل نظامی یعنی سیاسی مرکزون هجوم بکر امدن و اچوان طرف یعنی ایران آتش خانده دمون یعنی اوانی ده اچوان هم بکایکون هم رو بسوتمون. شما نظام وارده چیچه؟ بله، با درود دوباره خدمت شما. درود دارم خدمت آقای پروفسور هوشنگ امیر احمدی. باعث افتخاری نمه شما تالش با داشتن افراد بزرگی مثل آقای پروفسور واقعا افتخار کرد. از نظریات آقای دکتر استفاده کردم. نه در خصوص شما سوال ما باید جواب بدم که هر کشوری اگر دارای پشتیبانی مردمی مبو برای حفظ حاکمیت و اینکه سر قدرت بمونه، ناچاره که به قدرت‌های بیگانه پناه ببره و بخواد که تحت حمایت چهان بود. خب حکومت آقای علیف با توجه که اصلا ماهیتش یک ماهیت جعلیه داره پشتیبانی مردمی خاص نیه. از یک طرف هم که خب همیشه داره درگیری داره با ارمنستان و سر مرزهای کمازونم و درگیری ادعایی هم که برای ایران داره işte جایگاه لرزان بینه. رژیم علیه برای بجای تکیه بر مردمش به خصوص طالع زبانانی که به هر حال حاضر جز خودمختاری چیزی نخوان با سرکوب مردم و اقلیتون مشغوله، در نتیجه ناچار پناه ببره به حکومت دیگر. خب چه حکومتی بهتر از حکومت اسرائیل که ما ببینم چه ریشه منطقه. اگر انگلیسی نمی‌بینم از زمان آذربایجانیشون نامگذاری کرده و آذربایجانیشون مادر بلایشون انور در ما ویترا کنده،
آورده منطقه از کلمه در پاسخ سوال اول بر اساس اعلامیه بالفور اسرائیل و ما انور بیترکه و مسلمی. من فکر کردم که ریشه به خاطر اینکه حکومت قوی نی از لحاظ پایگاه مردمی و یک دشمنی دیرینه داره و هر لحظه احساس خطر کرده که ایران بخواین درگیر او ناچاره که به حکومت دیگری پناه ببره و برای این خاطر پایگاه‌های در اختیار اسرائیل ناشه برای همروز. الان آقای پروفسور فرموشه که اگر بخواه جنگ اتفاق دلکه واقعا دور از ذهن نیه که آذربایجان بخواسته پایگاهان در اختیار اسرائیل قرار بده که هواپیماهایی که قادر ایزان یا پایگاه موشکی قادر بنن. خب نزدیکتر اینجا دیگه اما چون هم مرزه و بخواه ایرانی تحت حمله قرار بده. الان هم ما باورهای خوشخدمتی به اربابان اشته اصلا به خاطر اینکه کاری اصلا ما به اسرائیل و جنگ ایران اسرائیل نداریم. اگر بخواه برای خوشخدمتی به اینکه بخواه به آذربایجان به اسرائیل یک حمایت بیشتری بگیره بگه آقا من اگر ایران حمله بکنه و پایگاه ایرانی جنون با خاک و خون یکسان کردم. اصلا اولا که فکر نکردم که در حد مرفوم بود با خاطر اینکه اگر چنانچه همه با اسرائیل به دلیل اینکه فاصله زیادی دارم جنگ مرزی نخواهم داشته من تیزی شما مرز زده تالشن اگه درشون نبره تالشن قیام بکرن خب جنگ زمینی هم اتفاق دلک به غیر از شیعی. اما من با مانیتور تالش هرگز آرزو نکردم که بین آذربایجان و ایران جنگ اتفاق دلکه چون شما زنن در دسوی مرز تالشن بندیره هم تالش های ایران برمینه شما برادرهای خواهرهای تالش هم اول داره مندینه. خب اولین ضربه و اولین کشتار و اولین آسیب شما تالشن میره. حالا اگر در جنگ بین ایران و اسرائیل بیشتر بحث موشک و هواپیما و تکنولوژی و هوش مصنوعیه یاد رده فکر کنم بحث توپ و تانک و جنگ زمینی بود. خب آسیب به منطقه تالش نشین نداره. ولی اگر آقای علیه بخوام کشوری جنگی شروع بکنه حتی اگر ایران در جنگ با اسرائیل بخواد شکست بره مطمئن من در جنگ با آذربایجان شکست نیاره و اما شاید عهدنامه ترکمنچای بالاخره باطل بود بخشی از شما کشوری که از شما جدا بود به هر حال وان شیطانی کاری کرده که این دفعی شما به نفع چه کار خوب بود. اما منتظرم فرصت نمیده که آقا کاری بکنه. ولی اگر آقای علیه بخوام کاری بکنه مطمئن بود که از کار خودش پشیمان بود و فکر کردم که بلوفی است که آقای علیه فشندشه جرأت هم کاری نداره مگر اینکه حتی آقای دکتر فرموشه آقا بخواد پایگاه‌ای در اختیار اسرائیل قرار بده خودش به هیچ وجه جرأت حمله نداره. و من خدمتتون عرض کردم جنگ در هیچ جا به نفع هیچ انسانی نیه و امیدواریم نه که صلح و بازم صلح چه منطقه در خاورمیانه پایدار بود. به تشکر کردم جناب هوشنگ امیر احمدی. شما نظر چیه؟ اصلا شما جواب بدن. بله خب آذربایجان آقای علیاف یعنی علیافی که تو باکو هست یه آدم بسیار مزاحمیه از سالهاست وقتم که آدمی باید از بین ببره آدم مزاحمیه آدم بدیه آدم ناجوریه وصله ناجوریه تو منطقه. از همیشه جمهوری اسلامی نباتم که با قدرت علیه حکومت در باکو اقدام بکره. از زمانی که جنبش تالش مغان در 92 به وجود من موقع از هنوز خیلی جوان بیمه و باتمه یادم هاشمی رفسنجانی با قدرت هم باتمه که تو وارد هم دعوا ببون به نفع تالشین یک فرصت طلاییه که همه تالشی پیگرم اما موقع هم آذربایجان هیچی نبه. به نظر من با 2 تا توپ و تشر تالشی همه بیگریمون. متاسفانه جمهوری اسلامی کمکاری کرده و تمام اون مدت از اون موقع تا الان متاسفانه کمکاری کرده از جنبش تالش حمایت کردش نیه تالشونش تنها نوه و از بسیار از دست این حکومت جمهوری اسلامی عصبانی هستیم ناراحتیم. اما در رابطه با تالشی که به نظر چمشن اولین قوم و اولین ایرانی اصیل
این کشوریه به نام ایران. اصلا ایران از تالش شروع شد. اصلا ایران بدون تالش معنی نداره. الان من نصیحت مشاورت برای جمهوری اسلامی ما که در اولین فرصت این پایگاه های نظامی آذربایجان مال باکو رو که دوربر ایرانه، مندینه رو همه رو بزنه، داغون بکره. به نظر من باید تمام هم سیستمون بزنه، برای اینکه اگه مجنه ثبات دیر رو بو اسرائیل هم که استفاده کرده. به نظر من بهترین پیشگیری برای اینکه ببین اسرائیل مستقیما نشا از تل آویو ایرانی بزنه، خیلی راحه، با موشک شا بزنه ولی با هواپیما و اینا نه. ممکنه باید از یک کشوری استفاده بکنه. هم کشور یا کشورهای خلیج فارسی نه، یا چیز طرف طالبان و امه، ولی هیچ کدوم از این اجازه نخواهند، اجازه ندن. آذربایجان تنها کشوریه که این اجازه ده. به نظر من ایران برای پیشگیری هم که باید این پایگاه نظامی همین دوربر کمه توی آذربایجان که پایگاه اصلی نظامی که اسرائیلیا درش خیلی فعالن. من فکر میکنم به نظر جمشن ایران باید این پایگاه بیانه داغونو کرد، تیکه پاره بکره، هرچی باد. اگر مکره صدمه هره بعدن، برای که اسرائیل از اون استفاده کرده برای بمباران ایران. و تشکر کردم. امریکا نیوجرسی ده پروفسور هوشنگ امیراحمدی ایان ایران ده مجید نعمتی دمه همروی. تالیش اینترنشنال تیوی عزیز تماشا کن شما همراهتی کو و تشکر کردم. و ما داستک بدنن سابسکرایبی یادی کو به مکن و چما واجنیا باخشی که چما کوی همراه بشمن و حضور کادشونه تماشا بکنن. خدا امانت دبمن، خدا حافظ. سلام وطن بچه‌من، عزیزا بوون، عزیزا هوون، دنیا هر ورده مندیون جیدان سلامت ببن، ساق ببن، سبارز ببن. از چند روزی که چه برلینی کنسرتی سفری کو او گردیم باشته وطن با تولش و با ایران پیدمی که این فرصتی کو تشکر بکم همه چما عزیزون که دستکشون کردم کنسرتی آمین و محبتشون کرده، چه دوراون کو تولشون، چه لتونی، چه فرانسه، دانمارک، جوورون که آمین و بابام وینده، عزیزون وینده و مراقیم به چک به کنسرت که دمار گلای تاریخی واقع به چون که ایمینه کرده که تولشی لاله و تولشی تنبوره صدو اروپا ده پولو بده و مسشونه و بگمشون کرده و خششونه چه تولشی موسیقی که و امیدم است که روشنبره آبو که چما عزیزون هنرمندون همه بزنون که بچه تولشی آموته قشنگیون، زیباییون، ادب و هنری با دنیا چشم و گوش برسنن. چه برلینی کنسرتی تقدیم کردم به چما خلقی دانشمند از او اقبال ابیلوف، چما بویلی، چما شینه قشنگ دانشمند علمی اکادمیک از او پیرامونی که روج بوی ده خدا امیدی لانکان ده باکو ده کنسرت تشکیل بکمون چما هم بابامون ببیندم اون کنسرت ده از هیچ ورده ویندم نی که دگل نغمه، دگل آهنگ، دگل موسیقی دیاندی دشمن بگون. موسیقی دنیا ده نغمه اون همه دیاندی دوستیم. چه آذری نغمه بگو، چه تولشی نغمه بگو، چه ارمنی نغمه بگو، کردی نغمه بگو. همه آدمون مسیدن
لذت بردن جو خلقون موسیقی مسکو ای برده دیندی دوش کردن ساو سوارز ببن ایمون Thank you so much.